دوتا پاتو میزدی رو زنگ سرما، آتیش کشیدی توی جنگ سرما، کشیدی با چه قوسی تو ما، دستتو پاکویدی شیشه خونه ها شکست. توی خنده به جنگ، موی دماغ خونه ها عطسه سنگ، پاکویدی با چشای بسته، چه رقصی رو خورده شیشه های شکسته میکردی. فصل باد واقعیت در آغوش گرفته بودم یال تو با فشار رقصیدی توی باد سیال، و رقصیدم پشت رقص سیال تو. از تراس خونه های قصه نامه ای رقص کنون دست های زنی مضطرب رها شد، مثل دستمال و کاغذها و ساقه ای زهر، ما رقصنده های ارکستر واقعیت. رقص می شدیم و رقص می شدی تو چادر سیاه شب غرق می شدی، با موج خروشان تیرگی مقابل من آروم می افتادی توی ساحل من با تو دیدم که مرگ پس می کشه یه مقروخ، که تو بازم نفس می کشه. من آری به زندگی رو با تو فهمیدم، این که این بار سنگین و سرسخت می کشه. من همونم که لج بودن همه با هم، خواستم افتخاری باشم واسه ننه بابام، ولی نشد. بعضی وقتا زندگی اونجوری نمیشه که تو میخوای، ولی هزینه شد. تو میدی و نتیجهش رو فردا میبینی، وقتی دیروز رفت ماه بالاخره تموم میشه 30 روز بعد. همونی شکستت میده که یه روزگاری تو رو پیروز کرد. تو هم پیش خودت میگی هرچی که بود رفت، اول تولد، بعد مدرسه، دانشگاه، زن و بچه، و بعد میافتی میمیری. بگو به من این زندگی خوب نه؟ اون چیزا که واسه تو ارزشم، واسه من فقط یه جورای چرخشم. فکر نکنی که منم مثل اونا دور تو هم، که تو دور من بچرخی و منم دور خودم. من دوست ندارم این کسلی بازی رو، من دوست ندارم این زندگی عادی رو. خوشی از تو دل رفت و جاشتم بوده، مادرها فقط تو تخت و آشپزخونه، یا کیسه به دست همش تو تر باره.